مرکز زلزله‌سنجی اروپا از زمین‌لرزه‌ی نوبتی در تاجیکستان خبر داد که تکان زمین ساعت 21:32 شامیدی روز 8 دکبر به قید رسیده. شدت آن در مرکزش 318 کیلومتری شرق دوشنبه 4.4 بال بوده است. منبع میگوید این 14مین پس لرزه بعد از زمین‌لرزه روز 7 دکبر است که 7.5 بال را تشکیل داد. زلزله روز 7 دکبر در 357 کیلومتری جنوب و شرق دوشنبه به وقوع پیوسته. اقتدار آن در پایتخت 3-4 بال و مرکز آن 7-8 بال گفته شد. در پی آن 2 تن به هلاکت رسیده، ده‌ها نفر دیگر جراحت برداشتند. به اطلاع مقامات بدخشان، زلزله بیش از 600 منزل را پرراه خراب کرده، 100 بینای دیگر قسما ضرر دیدند. راهی طرف برتنگ در جماعت‌های بالا امروز مکانیزم‌های پر اقتدار را روانه کردند. رئیس ولایت مختار کوهستان بدخشان صادق خان جمشید تحت نظارت قطعی گرفتگی هستند. خودشان در همان موضع حضور دارند. کمیسیون حکومتی با راهبری اسرارов معاون رئیس ولایت و دوستعلی خدایارov سردار ستاد حالت‌های فوق‌العاده ولایت علاقه به نزد مردم رسیدند. اولین تدبیرها برای کوچاندن مردم علاقه آغاز گردیدند. به خاطر که در بعض جاها راه محکم هست، راه بند است، به همین خاطر مردم را تا آنجا که امکانیت است می آرند و در کجایی که امکانیت نیست پیاده گذرانده. از این طرف ماشین ها را فرستادند. توسط ماشین ها به مرکز ناحیه روسان، به ناحیه شغنان و شهر قاروق انتقال میکنند. کوهستان از آن خطر ندارد. به موافق معلوماتی که ما از نوبتداران همون نقطه خبرگزاری کوهستان گرفتیم، یگان خطر حاضرش به نیست خوشبختانه. لیکن به خاطر که خانه های همون ده های گرد و اطراف سریع بسیارترش به پررگی ویران شدگی هم، بعضی هاشون قسما ویران شدگی هستند. به خاطر که مردم بی سرپناه ماندگی هستند، به همین خاطر اولین تدبیر آن است که با دنما مردم بی سرپناه رو از آنجا حتما کوچاندن در کار. نه به خاطر یگان و خطر سریع، تنها به خاطر آنه که مردم بی سرپناه ماندگی هستند.